درود بر شما عزیزان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما قراره یک پروژه رو بیاریم با همدیگه کاراشو انجام بدیم. بذارید من این فایلم رو بیارم. من از اول آوردن رو که خودتون بلدید دیگه، اینو توی قسمت‌های قبلی آموزش دادیم. یک ویدیویی داریم و میخوایم الان قسمت کامپوزیشن رو با همدیگه یاد بگیریم. قبلش لایک کردن فراموش نشه دوستان. لایک های شما بسیار انرژی مثبتی به ما میده. ویدیو رو هم لطفاً تا آخر نگاه کنید. خب بریم برای این قسمت. ما قراره توی دو قسمت جداگانه این پنجره کامپوزیشن رو بهتون آموزش بدیم. یک قسمت میایم در مورد اینا صحبت میکنیم و یک قسمت هم در مورد این نوارهای پایین. نوارهای پایین چون خیلی کاربردی ترن برای ما، توی اولویت قرارش میدیم. یعنی اول نوارهای پایین رو با هم دیگه صحبت میکنیم در موردش، بعد میرسیم به نوارهای بالا. خب حالا بریم شروع کنیم. اولین گزینه اینجایی که نوشته 25%، کافیه من با غلطک موسی زوم کنم یه زوم بک. میبینید زوم و زوم بک من اینو میکنه 50%، میبرم جلوتر 100% و این تصویری که داره توی این صفحه ما نمایش میده رو تنظیم میکنه. بهترین حالتش روی حالت فیته. خب این فیتو که میزنم دقیقاً تنظیم میشه، بالا و پایینش با ابعاد پنجره نرم افزار من، با ابعاد کامپوزیشن من. و بهتره که روی همون حالت فیت بذاریدش، مگر اینکه کار خاصی داشته باشید که به نظر ما با موس غلطک موس هم میتونید اینو درستش کنید دیگه. یکم زوم و زوم بک کنید. فقط چیزی که با غلطک موس یکم سخت به دست میاد هم فیت کردنشه که همینجوری با دکمه مستقیما میزنین و کار تمام میشه. قسمت بعدی اینجا نوشته کوارتر. میبینید اینو میتونید تو حالت اتو، فول، هاف، درد یا کوارتر چی هست داره. خب کیفیت رو اینجا نگاه کنید. من میذارم رو فول، یه دفعه فول میشه. بریم جلو ببینیم داستان چیه. اینجا من 2 پیکسل دارم اینجا. اینو اگر یه دفعه بیام حذف کنم، نصف کنم، این 2 رو کرد 1، تبدیل شدن به 1 پیکسل. در واقع پیکسلا رو به هم چسبوند برای اینکه رندرش راحت‌تر بشه. یعنی این بار اومده چیکار میکنه؟ هر مثلا n مقدار پیکسل رو کمتر حساب میکنه، یعنی مثلا میچسبونه به هم دیگه که راحت بتونه رندر بگیره. این تو رندر نهایی ما هیچ گونه تأثیری نداره و فقط برای نمایش سریعتر توی نرم افزار، چون نرم افزار افتر افکت ریل تایم نیست و قدرت سی پی یو، رم، گرافیک خیلی بالایی میخواد برای اینکه بخواد ریل تایم یه ویدیوی 4K و مثلا پلی بکنه. به خاطر همین مسئله ما میایم از حالا تنظیمات مختلفی که حالا بعداً تنظیمات خیلی حرفه‌ای‌تر مثل پراکسی و چیزا رو بهتون یاد میدیم، اونا رو با هم استفاده میکنیم. الان مثلا یکیشون این قضیه است که مثلا من الان میذارم روی درد، باز میبینید اینجا کوارتر 1/8 و همینجوری کیفیت میاد پایین، ولی خب سرعت پلی شدنش میره بالا. میبینید دیگه راحت پلی میشه وقتی میذاریمش رو کوارتر. خب اینجا من براش میادم روی فول، میبینید که خیلی راحت کیفیتش رو میتونید ببینید چه تغییری میکنه. گزینه بعدی اینجا همین کاری که فول انجام میداد برای ما انجام میده، اینجا که چه فول و کوارتر، ولی با یک تفاوت. اینجا میومد پیکسل ها رو برای ما چند تا یکی میکرد. اینجا میاد روی این حالت نوشته اداپتیو رزولوشن وایر فریم. اینجا اگر گزینه‌های مختلف انتخاب کنید، میاد رندری که میگیره فریم ها رو رد میکنه. مثلا هر 2 فریم رو رد میکنه، مثلا تبدیل میشه به 1 فریم هر 2 فریم. من مثال میگم. خب وقتی میذاریش رو حالت اداپتیو رزولوشن به صورت اتوماتیک تشخیص میده که چه موقعی چه جاهایی رو نیاز نیست مثلا اون فریم رو رندر بگیره و خب میتونه به شما کمک شایانی بکنه اگر سیستم ضعیف‌تری دارید. من پیشنهاد میکنم روی همون فاینال کوالیتی باشه، یعنی آف رو بزنیم. گزینه بعدی تاگل ترانسپرنسی گریده. من ویدیومو یک مقدار جمع میکنم، با نگهشتن شیفت این کار رو انجام بدید. شیفت رو نگه دارید، ویدیو رو کوچیک‌تر کنید. اگر شیفت رو نگه ندارید اینجوری کوچیک میشه، به هم میریزنش. خب بک‌گراند ما یک بک‌گراند مشکی هستش. خب این بک‌گراند مشکی رو اگر این تاگل ترانسپرنسی گرید رو بزنیم، اگه با فتوشاپ کار کرده باشید بک‌گراند فتوشاپ رو میشناسید، ببینید تبدیل به یک همچین بک‌گراندی میشه. در نهایت توی رندر نهایی ما هیچ تأثیری نداره، فقط به چشم ما اینجا میاد. مثلا اگر یک صفحه‌ای باشه که مشکی خودش، خب امکان داره قاطی کنیم و میایم با استفاده از این اون قاطی کردن رو از خودمون میگیریم و میتونیم خیلی راحت با این صفحه کار کنیم. من برش میگردونم به حالت خودش و این رو هم برمیگردونم روی 100%.
گزینه بعدی اینجا نوشته که تاگل ماسک اند شیپ پس ویزیبیلیتی. بریم ببینیم چی هستش. من کلیک میکنم روی شکلم، روی این ویدیو، و با شکل‌های مختلف یک چند تا ماسک ایجاد میکنم. یکی اونجوری، یکی هم این که اینجوری یک ماسک ایجاد میکنم. دو تا ماسک ایجاد کردم. ماسک های من دستگیره هایی دارن که میتونم اینها رو مدیریت کنم. دلیلش هم اینه که این دکمه روشنه. اگر خاموشش کنم این دستگیرها برای من از بین میره و با کلیک کردن کل ماسک رو میتونم جابجا، کل ویدیو رو میتونم جابجا کنم. پس دقت داشته باشید، با روشن کردن این گزینه میتونید دقیقاً خود ماسک رو مدیریت کنید و اونجایی که میخواید قرارش بدید. کاربرد این گزینه اینه. من ماسک ها رو پاک میکنم، ماسک 1 و 2 رو. خب ویدیومم برمیگردونم سر جای خودش. خب حالا گزینه دیگه‌ای که باید بهش بپردازیم گزینه Region of Interest هستش. بذارید من اینو خاموش کنم. Region of Interest یعنی چی؟ ما داریم کار میکنیم، خب یک موقعیتی توی تصویر برای ما اهمیت بالایی داره، ولی تصویر انقدر شلوغه قاطی میکنیم موقع دیدنش. خب برای مثلا من میخوام این قو رو فقط ببینم، انتخابش میکنم، میگم آقا فقط این قو به من نمایش بده. حالا چی؟ حالا دارم ویدیو رو حالت عادی میبینم، میگم خب الان اینجا که شلوغ شد فقط میخوام قو به من نشون بدی. اینو میارم و اونجا قو به من نشون میده. بازم میگم توی رندر نهاییش تأثیری نداره، فقط برای تنظیماتی که دارید اینجا انجام میدید و مدیریت کردن بهتر پروژهتون توی این قسمت. گزینه بعدی تایتل، حالا اسلش باشه اکشن سیف. خب این اکشن سیفه خب میاد به قول معروف گزینه هایی هستن اینجا که برای ما یک سری خطوط تعریف میکنن برای کار کردن بهتر. اکشن سیف اگر شما کار سینمایی انجام داده باشید قبلا یا آشنایی داشته باشید، میدونید که توی هر تصویر یک نقاط امن وجود داره برای تصویر که هر چقدر این داره رو به جلوتر رو به وسط‌تر میره نقطه امن مهمتر میشه. نگاه کنید تصویر برداری که از این قو فیلم برداری کرده، خب این نقاط امن رو رعایت کرده کاملا، یعنی قو رو انداخته وسط، دقیقاً مثل یک کتابی که محتوای اصلیشون وسط قرار گرفته و سطر اون حاشیه هایی که وجود دارن و کسی بهش زیاد توجه نمیکنه. اگر شما این ویدیو رو میدیدید تا الان قبل از اینکه من این حرفا رو بزنم قطعاً به این حاشیه ها دقت نمی‌کردید، فقط داشتید به این قو توجه می‌کردید. حالا امیدوارم که قو باشه و من اشتباه نکرده باشم. خب بریم ببینیم گزینه بعدیش. مدل های مختلف عرض به حضورتون کنم پروپورشنال گرید، یک مقدار گرید درشتریه. من نمیتونم حالا درست تلفظ کنم کدومه. بذارید من این قبلی رو خاموش کردیم و حالا خاموشش میکنم. گرید های ریستر داریم، گاید ها، رولر که میایم اینجا میایم مثلا یک چیزی رو میخوایم، بذارید من اینو خاموشش کنم، یک چیزی رو میخوایم توی یه جای خاصی تنظیم کنیم از صفحه، علامت میذاریم و اونجا مثلا اون چیز رو مثلا قرار میدیم. مثلا میگیم بین این خط و این خط و این خط مثلا یک فلان چیز رو اینجا قرار بده. میایم با استفاده از این رولرها این کار رو مرتب انجام میدیم و حالا اینا رو همه رو خاموش کنیم مجددا. کانال‌های رنگی هستن اینجا، RGB، رد، گرین، بلو، آلفا و هر چیز دیگه. مثلا میتونید رو آلفا بذارید، رد، گرین میتونید بذارید و RGB بذارید، هر مدلی که خودتون صلاح میدونید. خب و این برای تنظیمات رنگی خیلی به شما کمک میکنه. اینجا یه گزینه دیگه داریم به اسم ریزت اکسپوژر که جلوش نوشته ادجاست اکسپوژر. یک ویدیویی داریم مثل ویدیوی الان ما یک مقدار تاریک هستش برای مثال. خب ما میخوایم ویدیو برای مدیریت کردن بهترش یکم روشنش کنیم، اینو یکم میزنیم اینور یک مقدار روشن‌ترش میکنیم و مثلا یک ویدیویی مثل الان این روشنه میخوایم یکم تاریک ترش کنیم و به همین سادگی تاریکش میکنیم و با زدن این دکمه ریستش میکنیم و برمیگرده به حالت عادیش. توی رندر نهایی ما تأثیری نخواهد گذاشت و فقط چیزی که اینجا به ما نمایش میده. گزینه بعدی و به عنوان آخرین گزینه این اسنپ شات هستش. اسنپ شات معمولا من میترسم به خاطر دکمه هایی که داره، معمولا چون اسکرین رکوردر فعاله چیزی مثل اسنپ شات به حالت اسکرین رکوردر داره، احتمال کار نکردنش هست، ولی اگه کارم نکرد بهتون توضیح میدم. بدون اسکرین رکوردر شما قطعا میتونید این کار رو انجام بدید. من کرو میارم اینجا، یک تغییری توی این صفحه ایجاد میکنم.
این رو مثلا نورشو کم میکنم، یک اسکرین شات میگیرم و همونجوری که حدس میزدم بله من قرمزی رو ببینید الان دقیقاً به خاطر این مسئله‌ای که من دارم اسکرین رکورد میکنم و اسکرین رکوردم فعاله کار نمیکنه. شما اگر اسکرین رکوردتون حالا نرم افزار دیگه اصلا اسکرین رکورد نکنید، در واقع دارید با خود نرم افزار کار میکنید، بعد از اینی که این اسنپ شات رو گرفتید، خب یعنی یک اسنپ شات گرفتید، حالا یک تغییری ایجاد میکنید، خب و الان درست شد. خب بذارید من ریستش کنم اینو کامل. ببینید مثلا من اومدم یه اسنپ شات گرفتم، خب حالا میام مثلا این تغییر رو مثلا اسنپ شات گرفتم، میام اینو یکم کم و زیادش میکنم، حالا میام قبل و بعدش رو با هم مقایسه میکنم، به همین سادگی تمام شد. چیز خاص و پیچیده ای نداره، فقط برای مقایسه کردن و واقعیت زیاد کاربرد خاصی هم براتون قطعا نخواهد داشت. من این رو هم پاک کنم. گزینه دیگه نمونه، فقط این تایمشه. خب میگه آقا برو به تایم فلان، مثلا الان 3 ثانیه است، 3 ثانیه و 20 فریمه، مثلا میگم آقا برو روی مثلا 8 ثانیه و 20 فریم، بالا میشه خط زمانی من میاد اینجا. چیز دیگه ای نمیمونه توی این قسمت بهتون توضیح بدم، ویدیو نمیخوام از این طولانی تر بشه چون این قسمت های تئوری هستش و دوست دارم چند بار اینو گوش بدید و چیزایی رو که فکر میکنید درست درک نکردید رو توی کامنت ها حتما از من بپرسید و قطعا جواب کامنت ها رو میدم. کانال رو اگر سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایب کنید. ویدیوهای ما همش طبقه بندی شده است. اگر ویدیو قبلی ندیدید همین الان برید ویدیو قبلی رو ببینید. آموزش انیمیشن سازی هم توصیه میکنم، یه سر بهش بزنید. سابسکرایب و لایک فراموش نشه.